به نام خدای مهربان. سلام. توی این ویدیو میخوام در مورد انرژی شمع برای موجودات نورانی توضیحاتی به خدمتتون ارائه بدم. ببینید، شمع اینجوری نیست که فقط یه تیکه موم باشه که داره میسوزه و امواج فرکانسی خاص و انرژی های خاصی رو تولید میکنه که این میتونه برای موجودات نورانی یک جور منبع انرژی جذابی باشه. البته همین اول ویدیو عرض بکنم که استفاده از شمع رو برای افراد مبتدی اصلا توصیه نمی کنم، خصوصا افرادی که هنوز نمیتونن در واقع سنگین شدن فضا یا سبک شدن فضا یا در واقع ورود و خروج موجودات رو درک بکنن و حالا خیلی فعلا به قول معروف اصطلاحاً چشمشون خیلی باز نشده و حالا دیدن که خب خیلی بهتره، ولی تو مراحل ابتدایی حتی حس هم بسیار اهمیت داره که در واقع بتونید حس بکنید که چه جور موجودی میخواد از انرژی شمع استفاده کنه، چون انرژی شمع برای شما مثل یه تیغ دولبه هستش و موجودات تاریکی هم میتونن از انرژی شمع استفاده بکنن و این خیلی در واقع نیاز به مراقبت داره. به خاطر همین گفتم به افراد مبتدی تو اوایل کار استفاده از شمع ها رو اصلا توصیه نمی کنم. اما چرا حالا موجودات نورانی جذب شمع میشن؟ ببینید، شمع اولا این که یک شعله زنده و پویاه، مثلا لامپ نیست که یه انرژی مرده و خشک داره، یه انرژی پویایی داره، یه انرژی زنده‌ای داره و این انرژی زنده خب میتونه توسط موجودات جذب بشه و براشون میتونه یه جور منبع تغذیه باشه براشون. دلیل بعدیش اینه که وقتی که شمع داره میسوزه یه جور تبدیل انرژی اتفاق میافته و همین تبدیل شدن باعث آزاد شدن انرژی میشه که خب این هم میتونه براشون جذاب باشه. اما شمع چه فرکانسی داره؟ معمولا تجربه‌ای که همه ما داریم اینه که اوایل که خب شمع روشن میشه خیلی حس بهتر میشه، انگار که در واقع پاکسازیه و یه جورایی آرامش بخش هم هست، یعنی یه نور لطیفی داره که هم فضا رو انگار پاکسازی میکنه و هم یه حس آرامش بخش قشنگی میده که خب ما از همینجا میتونیم بفهمیم که پس این انرژیش برای موجودات نورانی هم احتمالاً جذابه. اما خب این انرژی تا وقتی قشنگی که خب موجودات تاریکی هم دیگه جذبش نشن و بعدش دیگه سنگین میشه، ولی خب اوایلش معمولا این حس نیست و اون گرمایی هم که ایجاد میکنه مثل یه حاله انرژی اطراف رو نرم تر میکنه. حالا اگر که یه خورده قالبی میتونم قوی باشه قشنگ متوجه میشید که یه انرژی های نرمی داره پخش میشه و یه سری حرکات هم داره. یه حرکات موجی شکل داره شمع که اون هم میتونه برای این موجودات جذاب باشه، مثل یه حالت رقص انرژی میشه که اونم حالا جذابیت خودش رو براشون داره. ببینید، وقتی که شمع روشن میشه یه حاله طلایی سفید اگر دقت کرده باشید دورش ایجاد میشه که در واقع بهترین منبع انرژی براشون همون از طریق جذب انرژی اون حاله هستش و اون حاله طلایی و سفید خب هم رنگش خب فرکانسش بالاست و هم در واقع انرژی که پشتش هست میتونه براشون خیلی کمک کننده باشه. ببینید، اساتیدی که توی دنیای نور هستن خیلی شمع رو پیشنهاد نمیدن و عرض کردم علتش هم چیه، به خاطر اینکه خیلی راحت میتونه مورد سوء استفاده قرار بگیره و طرف هم متوجه نشه که داره از این انرژی سوء استفاده میشه توسط موجودات تاریکی. ولی خب حالا اگر که پیشرفت کردید و خواستید از این قضیه استفاده بکنید، نیت خیلی مهمه توی روشن کردن شمع. اگر که نیت خیری یا نیت نوری پشت سرش نداشته باشید یعنی براش نداشته باشید، احتمال اینکه انرژیش سطحی بمونه و به راحتی بتونه سنگین بشه خب خیلی بیشتره. ولی خب نیت خوب مثلا به نیت
نمیدونم قرب الهی، یعنی به نیت مثلا شفا، به نیت پخش شدن انرژی های مثبت و نور، مثلا به نیت ساطع شدن انرژی نور و خیر. اینم برای اینم میتونید در واقع اینم میتونید نیت هم بذارید و این نیت باعث میشه که انرژیش هم چند برابر بشه و فرکانسش بالاتر بیاد و در نتیجه احتمال اینکه مورد سوء استفاده قرار بگیره کمتر شه. یه نشونه هم بدم برای افراد مبتدی، اینکه شعله شمع اگر که مثلا بعد از یه مدت، ممکنه چند دقیقه یا حتی مثلا 40-50 ثانیه، نمیدونم، حالا بستگی به شرایط اون محیط داره، اگه دیدید خیلی بی‌نظم شد، خیلی سوسو میزد بی دلیل، یعنی بدون حرکت، بدون جریان باد خاصی، احتمال این که موجودات تاریکی وارد شده باشن زیاده. خب حالا برای کسایی که نمیتونن حس کنن فعلا یا نمیتونن ببینن دارم عرض میکنم. اما اگر که یهو دیدید که شعله‌اش یهو مثلا بیش از حد کشیده شد یا خیلی صاف شد، خیلی تمیز و مرتب و در واقع منظم شد شعله‌اش، احتمال اینکه حالا موجودات نورانی جذب شده باشن خیلی بیشتر. و معمولا هم خب میگم اون حسی هم که شما تو فضا میگیرید اونم خیلی میتونه موثر باشه براتون. اما رنگ شمع هم مهمه و شمع‌هایی که به رنگ سفید و طلایی هستن خصوصا یا زرد، اینا بهترن و برای جذب موجودات نورانی عمومی کاربرد بیشتری دارن. شمع سبز هم خوبه برای ارتباط با موجودات نورانی که بیشتر منشأهای طبیعت دارن، اونا هم به کار میره. بر آبی هم آرامش بخشه، صورتی هم برای انرژی های عشق، لطیف، همچین انرژی لطیف همین چیزاییه. و شمعای مشکی و قرمز به شما استفاده نکنید و اونا خب بیشتر جذب تاریکی دارن، ولی خب بهترین حالت اینه که شمعای سفید یا زرد استفاده بشه یا سبز یا آبی، که از این 4 رنگ بهتر هست برای این موارد. ولی بازم عرض میکنم توی ابتدای کار هیچ وقت از شمع فعلا استفاده نکنید. کلا شمع خب کاربردهای زیادی داره، حالا اگر که مدیوم باشید احتمالا میدونید و خیلی استفاده های مختلف میشه از شمع کرد، برای پاکسازی، حتی برای خیلی موارد، درک سری انرژی ها، حتی مثلا تست کردن خونه و خیلی موارد. و انرژی شمع رو فقط عرض کردم خدمتون که باعث زمانی که مقدار مسلح شدید استفاده کنیم. و حالا بخوام یه جمع داشته باشیم، کلا عرض کردم شمع برای موجودات نورانی، نورش انرژی حرکات شعله‌اش هم میتونه یه جور پخش انرژی باشه و از اینجور انرژی ها میتونن استفاده بکنن. تا قسمت بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم. فعلا خدا نگهدارتون.